بینندگان عزیز با سلام به شما، امیدوارم اوقات خوبی رو پشت سر گذاشته باشید، اوقاتی بهتر در انتظارتون باشه. باز فرصتی پیش آمد که با آقای دکتر حسن ماسالی باشیم و خوشحالم که قبلا هم ما صحبت‌هایی با هم داشتیم، ولی خوشحالتر این که آقای ماسالی یک فکر جدید، یک ایده جدیدی رو میخوان امتحان کنن و اون این هست که چگونه یک جبهه قدرتمند سیاسی، تشکیلاتی، مبارزاتی چه در داخل ایران و چه در خارج از کشور به وجود بیاد که همگان، اونهایی که نیت خیر دارن برای آزادی مردم، نه قصد سوء استفاده دارن، بتونن در این جبهه باشن، فعالیت کنن و مردم با آزادی وقتی که صحبت‌های اینها رو شنیدن بتونن به اینها بپیوندن و این جبهه رو با قدرت پیش ببرن. در این جبهه قرار بر این است که همه از چیزهایی که دوست دارن خودشون تعریف کنن، از ایده‌هایی که دارن، عقیده‌هایی که دارن، برنامه‌هایی که دارن تعریف کنن و کسی از دیگران ایراد نگیره. اجازه بدن مردم قضاوت کنن، مردم گوش کنن، تحقیق کنن، فکر کنن، پس از آن تصمیم بگیرن. آقای ماسالی خیلی خوش آمدید، این شما و این هم شنوندگان و بینندگان تلویزیون مردم. بفرمایید، با شما هستیم. درود شما و بینندگان و شنوندگان و دوستان عزیز در داخل و خارج از کشور. من میخواستم بدون اینکه حق ویژه‌ای برای خودم قائل باشم، به همه مبارزین و دوستان توصیه کنم که در راه اتحاد و مبارزه مشترک گام‌های اساسی برداریم و در حقیقت در این مسیر حقوق همه اقلیت‌های قومی مثل لورها، کردها، آذری‌ها، بلوچ‌ها، تالش‌ها و غیره تأمین بشه، برنامه‌ای برای اقلیت‌های هر مذهبی از اونها حمایت کنیم، گرچه خودم و دیگران بعضی از ما اعتقادات مذهبی آنچنانی نداشته باشیم، ولی عقیده داریم حق دموکراتیک اونها را باید به رسمیت بشناسیم و بعد در این زمینه باید ببینیم چگونه میتوانیم صدا و برنامه خود را به گوش مردم برسانیم و به اصطلاح یک سری رسانه ها با روابط دموکراتیک در این مسیر با ما همکاری بکنن. بنابراین من قبل از اینی که به جزئیات بپردازم، میخواستم از شما، از آقای سربی که این برنامه رو در اختیار ما گذاشتن، خواهش کنم سوالاتی دارن مطرح کنن تا من بشم به خودم پاسخ بدم. ممنونم از شما. آقای ماسالی، شما یک نوشته ای رو برای دوستان فرستادید در دو صفحه، خیلی جالب بود. من میخواستم اگر امکان داره اون نوشته در دسترستون هست، اون رو یه مقداری برای ما باز کنید، در مورد اون نوشته ها صحبت، اون به اصطلاح چیزهایی که در این نوشته درج شده صحبت کنید و بعد از دوستان خواهش کنم بعد از دیدن این برنامه، این ویدیو، اگر اونها هم صحبتی دارن در فیسبوک شما، در فیسبوک تلویزیون مردم، به وسیله ایمیل، به وسیله تلفن با ما تماس بگیرن، بپرسن، مطرح کنن، نظرشون رو بدن تا من و شما در برنامه‌های آینده نظرات اونها رو به اصطلاح در موردش صحبت کنیم و سوالاتشون رو پاسخ بدیم. آیا هست اون دوتا صفحه‌ای که شما برای دوستان فرستادید یا من اینجا براتون بخونم اونو؟ بله، شما اینجا بخونیم. من در حقیقت در دو صفحه خلاصه کردم نظریات خودم رو و پیشنهاد دادم که سایر دوستانم با نظریات خودشون رو بگنجونن و مشترکاً هماهنگ کنیم و در این مسیر گام‌های اساسی برداریم بدون اینکه در صدد تخریب همدیگه بر بیاییم.
شما به لطف کنین خودتون اونجا اعلام کنین مطلب را، یا در صفحه وبسایت چیزی بگذارین، منم به سهم خودم این کار رو خواهم کرد. بله، من در صفحه فیسبوک مردم تیوی این رو قرار میدم و الان هم صفحه اول اون رو میخونم و از شما میخوام که لطف کنید یه مقداری در این مورد توضیح بدید. اجازه بدید که این صفحه رو به دوستان نشون بدیم. بله، شما نوشتید که هموطنان عزیز، مبارزین گرامی، ما همگی شاهد شرایط بحرانی که در دنیا و به خصوص در کشورهای خاورمیانه به وجود آمده هستیم. مردم دردمند این کشورها بیش از پیش تحت ستم و فشار حکومت‌های فاشیستی می باشند. از کشور خودمان ایران شروع می کنیم. اوجگیری بحران اقتصادی مردم کشور ما را هر روز به فقر و فلاکت بیشتری فرو می برد، به طوری که توانایی زندگی عادی و معیشت روزانه از آنها سلب شده است و نارضایتی ها هر روز افزونتر می شود. قریب 44 سال از استقرار حکومت ارتجایی و فاشیستی آخوندی در ایران می گذرد. در این مدت طولانی گروه های سیاسی بسیاری داخل و خارج از کشور به وجود آمدند که اکثراً به تخریب همدیگر پرداختند. بسیاری از رهبران و مبارزین سیاسی ارزشمند ما به دست همین رژیم اسلامی فاشیستی ترور شدند. ترور و اختناق همچنان ادامه دارد و تعداد مادران و پدران داغ دیده رو به فزونی می باشد. بسیاری از زنان و مردان با مقاومت دلیرانه خود اسطوره جدیدی در تاریخ ایران به جا گذاشتند که فراموش شدنی نیست. اگر مایل باشید یه مقداری در این مورد برای ما بیشتر توضیح بدید، چرا اولا این دوستان همه با نیات خوب به اصطلاح به جای اینکه حمله و هدف مبارزشون جمهوری اسلامی باشه، گاهی اوقات متوجه شدیم که به همدیگه به اصطلاح حمله کردن و اون وسط یا اون میان هم آخوندها و رژیم خوشحال که اینها بذارید همدیگه رو بزنن، سرکوب کنن، هر کی باقی موند ما میریم سراغ اون. و شما کاملا درست میگید، مادران و پدرانی هستند که هر روزم تعدادشون زیادتر میشه و الان وضع مردم از لحاظ توانایی اقتصادی و معیشت و اینها هم واقعا خیلی خراب هست. البته بلافاصله این سوال در مغز هر کدوم از ما به وجود میاد که چرا مردم کاری انجام نمیدن. ما دیدیم مثلا در سریلانکا همین دو سه هفته پیش میشه گفت اثرات اون جنگ یوکرین و روسیه بوده که گندم و غلات و اینها به اصطلاح کم شده، مردم ریختن و کاخ ریاست جمهوری رو گرفتن، بعد اون فرار کرد، بعد الان نخست وزیر یا معاونش رئیس جمهور شد. اینا رو یه مقدار بیشتر برای افرادی که مثل من زیاد وارد نیستن این فعالیت های سیاسی رو به اصطلاح، یا وقت نداشتن یا علاقه ای نداشتن، درگیر نشدن، دنبال امرار معاش بودن، دنبال کار و زندگی و اینها بودن، شما لطف کنید یه مقدار اینها رو برای ما توضیح بدید. بفرمایید. بله، من وجود تدبیاتی که در 60 سال گذشته به دست آوردم، عوامل مختلفی هست که گاهی استقرار بارزه رو بهش نمیزنن. یکی دخالت عناصر تخریبگر در جنبش سیاسی یه دموکراسی خواهی، دیگری اینه که روش گفتگو و تبادل نظر به درستی صورت نمیگیره و موجب سوء تفاهماتی میشه و افراد از هم دوری میکنن. بنابراین من پیشنهاد من اینه که ما هر نوع اختلاف نظری داریم، این رو در درجه اول به طور داخلی و هم و با کوشش دست جمعی کوشش کنیم این سوء تفاهم‌ها و برداشت‌های نادرست رو
برطرف کنیم و این رو در به صورت جدل های در خارج به یار نبریم. و بنابراین مقصودم اینه که روش کار تبادل نظر و اختلاف نظرها رو به صورت داخلی ابتدا کنیم و بعدش هم اگر هم بر سر بعضی اصول اختلافاتی داریم اون رو بدون دشمنی با هم دیگه به عنوان این طرح نظریات و مطرح کنیم که ما مجموعه ما بتونه به این نتایج و دستاوردهای مثبتی برسه و این رژیم جنایتکار اسلامی رو که میشه در حقیقت غریب این مدت به حکومت خودش ادامه داده، ما اینو برچینیم و کوشش کنیم که حقوق مردم سراسر کشور و حقوق همه اقلیت‌های قومی و مذهبی در ایران تضمین بشه و ما بتونیم یک جامعه دموکراتیک با روش‌های استقرار حکومت دموکراتیک و پارلمانی در ایران برقرار بکنیم و طرح و برنامه‌های سازندگی خودمون رو ارائه بدیم و اون رو به اجرا در بیاریم. چون جامعه ما کشور ما منابع و ثروت هنگفتی داره، ولی این به درستی برای تأمین مردم به کار برده نشده. یعنی باید کوشش کرد که این رژیم رو برانداخت و از این دزدی ها و غارتگری هایی که هست جلوگیری بشه و بنابراین وظیفه و مسئولیت سنگینی بر عهده داریم. پیشنهاد مشخص دیگر من اینه که با همدیگه جداگونه خصوصی تماس بگیریم، تبادل نظر به عمل بیاریم و یک شورای هماهنگی برای تحقق هدف ها و برنامه سیاسی خودمون به اجرا بیاریم، به اجرا درآوریم. و بنابراین مسئله کار مشکلی نیست و اکثر دوستان در این زمینه تجربه دارن، از متعلق به گروه های مختلف بودن، ولی این پراکندگی در حال حاضر مانع از همکاری شده. و بنابراین من دیگه سخنمو کوتاه میکنم و امیدوارم که با تبادل نظر یعنی ایمیل، تلفن و غیره در اختیار هم دیگه قرار بدیم و کوشش کنیم جلساتی در کشورهای مختلف سازماندهی بشن، در اروپا، در آمریکا، در کانادا. خیلی متشکرم. بسیار ممنونم. شما توی صحبتاتون تأکید بر این دارین که حقوق همه افراد، و این خیلی جالبه. یعنی شما، من حس میکنم که شما باور دارید اگر حقوق همه ایرانی ها به اصطلاح بهشون داده بشه یا اونها به دست بیارن، دیگه لازم نیست ما بگیم اقلیت مذهبی، لازم نیست بگیم کرد، ترک، بلوچ، لور، زنها، بهایی ها، این حقوق همه مردم اونها رو هم در بر میگیره. آیا برداشت من درست هست از این صحبت شما؟ البته من عقیده دارم، چون تفرقه های زیادی، جدایی های زیادی به وجود اومده، ما تنها نمیگیم مردم ایران، بلکه میتونیم اعلام کنیم که حقوق این اقلیت های قومی، آذری، نمیدونم کرد، بلوچ، غیره، چجوری تأمین بشه و هویت اونها را هم به رسمیت بشناسیم. ولی همه گی ما تحت نام ایران در سراسر ایران فعالیت کنه. یعنی یک فردی که در سیستان و بلوچستان هست و مبارزه میکنه، این میتونه در تهران حق و حقوق خودش و مسئولیت هم داشته باشه و این نیست که در انزوا باقی بمونه. بنابراین
ما در این مسیر یعنی یک نوع همگونی و هماهنگی به وجود داریم. یه مجموعه است که باید هم اجزاش رو در نظر گرفت و هم کلیاتش. بسیار ممنونم آقای ماسالی. اجازه بدید من صفحه دوم رو هم برای دوستان بخونم، ضمن اینکه بهشون قول میدم که این دو صفحه رو وقتی که این ویدیو حاضر شد روی فیسبوک هم قرار بدم و اونجا هم داشته باشن. شما ادامه میدید در صفحه دوم که اکنون که فلاکت، بذارید من اینو برای دوستان روی صفحه تلویزیون بیارم و بله، اکنون که فلاکت مردم و ترور و اختناق به اوج خود رسیده، همه ما وظیفه داریم که بیش از گذشته به یاری مردم برخیزیم و از گروه های سیاسی که بر علیه این رژیم برخواستند حمایت کنیم. این جانب به سهم خود حمایت کامل خود را از مبارزین سیاسی ایران اعلام میکنم. آیا اینجا هدفی به اصطلاح منظور شما به گروه خاصی هست یا همه گروه ها را شما حمایت میکنید؟ همه نیروهای مبارز در سراسر کشور. بسیار ممنون. بله، این جانب پس از قریب 60 سال فعالیت ممتد سیاسی و دفاع از حقوق بشر و ارزیابی از اشتباهات گذشته، بر این باورم که گروه های سیاسی باید بیش از گذشته با همدیگر همکاری کنند و مشترکاً یک برنامه سیاسی، اقتصادی و فرهنگی برای بعد از براندازی رژیم ارائه دهند تا هدفمند در راه استقرار دموکراسی و سازندگی جامعه گام برداریم. این درست همون چیزایی که شما توضیح دادید. ممنونم. به سهم خود از همه ایرانیان وطن دوست و آزادی خواه در داخل و خارج از کشور و از همه کارشناسان تقاضا می کنم که با مبارزین سیاسی همکاری کنند تا بتوانیم ضمن ارزیابی از کمبودهای گذشته در راه سازندگی ایران گامهای اساسی برداریم. با درودهای مبارز جویانه، دکتر حسن ماسالی. لطف کنید یه مقداری بیشتر در این مورد توضیح بدید تا دوستان هم اگر نظری دارن از طریق تلفن، ایمیل، فیسبوک با ما تماس بگیرن تا در برنامه‌های آینده در مورد نظراتشون و سوالاتی که احتمالاً دارن صحبت کنیم. بفرمایید آقای ماس. بله، در ضمن مبارزه در گذشته شناسایی زیادی از افراد مبارز در نقاط مختلف ایران داشتم و روابط دوستانه ای هم داشتم که بعضیا از این روابط هنوز حفظ شدن. بنابراین من عقیده دارم که ما به جای اینکه مایوس بشیم و کنارگیری کنیم، دست به دست هم بدیم و کوشش کنیم از امکانات تبلیغاتی و هم و امکانات سیاسی هم دیگه بهره ببریم و در مسیر در خدمت مردم ایران باشیم. یعنی کوشش کنیم که این مبارزه متوقف نشه، گرچه این رژیم فاشیستی و با دیکتاتوری بسیار روش سرکوبگرانه ای در پیش گرفتن، ولی ما نباید تسلیم بشیم. با توجه به فنون سازماندهی در شرایط ترور و اختناق که این خودش یه علمه، یعنی ما نمیاییم فرهنگ شهادت طلبی رو تبلیغ بکنیم و سینم رو بدیم جلو که این رژیم خونخوار مبارزین رو بکشه و از بین ببره، بلکه سیاستی باید در پیش بگیریم که همه مبارزین حفظ بشن و بتوانن به مبارزه علیه دیکتاتوری و این رژیم استمرار ببخشن. بنابراین این مسئله است که ما احتیاج داریم افراد با تجربه در این زمینه در داخل و خارج از کشور با هم دیگه بر همکاری کنن و امکانات تبلیغاتی هم ازش مشترکاً استفاده ببرن. خب آقای ماسالی، من باز هم از شما تشکر میکنم که
با ما بودید و اگر در پایان این برنامه صحبتی دارید با بینندگان بفرمایید، اگر نه از شما قول بگیریم که به زودی باز هم با بینندگان تلویزیون مردم باشید. من به سبب خود خیلی متشکرم که شما تلویزیون مردم با در این زمینه با من همکاری به عمل آوردین و در همکاری با مجموعه اپوزیسیون دارین و عقیده دارم که ما کوشش باید بکنیم که ارتباطات مبارزین قطع نشه و هر کدوم اگر چنانچه اشتباهاتی میکنیم به طور دوستانه با هم دیگه متذکر بشیم و یک جنبش نوین سرتاسری برپا بکنیم. خیلی متشکرم. ممنونم از شما، برای شما بهترین ها رو آرزو میکنم. خیلی ممنون که با ما بودید. درود بر شما. خب دوستان عزیز، با آقای دکتر حسن ماسالی بودیم. این برنامه رو اگه شما لطف کنید برای دوستان خود ارسال کنید، از اونها هم بخواین که نظراتشون رو با ما در میون بذارن. بیایم این بار مجدانه بکوشیم که یک قدم به پیش بریم و از درجا زدنی که 44 سال دوستان انجام دادن و امروز متوجه هستن که به جایی نرسیدن حذر کنیم و بلکه بتونیم با این حکومتی که واقعا حکومت جهل و نادانی است و میبینید که در این گرمای تابستان چگونه با بانوان رفتار میکنن در ایران، با اقلیت‌های مذهبی، با اونهایی که زبان مختلفی دارن چگونه رفتار میکنن، چگونه اونها رو تحت فشار قرار میدن، ولی از طرفی همون جوری که آقای دکتر ماسالی هم گفتن، این منابع ایران، نفت ایران رو چگونه در بازارهای سیاه دارن میفروشن و درآمد اون رو جاهایی تلف میکنن، نمیشه بگیم مصرف میکنن، تلف میکنن که هیچ سودی برای ایران و ایرانی نداره. از شما باز هم ممنونم که با ما بودید. اگر شما هم مایل هستید در تلویزیون مردم برنامه داشته باشید با ما تماس بگیرید. عذر میخوام تا ترتیب این کار داده بشه. بهترین ها رو برای شما آرزو میکنم. مرسی.